دلوي سیختم تعالی په نامه د اریانا تلویزیون قدمونو لیدونکو سلامونه کې چارې خدای دې وکړي ښه اوسئ خوشحاله اوسئ راغلو د جومات مخې ته او غواړو چې خپل میلمه دلته وګورو نو په بښنې سره لږ څه ناوخته راورسېدو نو تر څو پورې چې جمع خلاصه شوه بعد له هغې بیا تاسو ته د اختر مبارکي ورکړو. خب بیا عیدت مبارک، دعات عبادات روزه و نماز قبول. گرفته بودی؟ داخل آجا و غازی 100%. ایام خجسته عید به همه شما وطنداران عزیز مبارکباد میگم. قسمی که لالا میوند گفت بر ما، گفت در ابتدا ما تا که نماز خواندن نشه نمیتونیم مبارکی کنیم. اینا دیگه مبارکی کردیم. منتظره؟ بله منتظره مهمان خود هستیم او د زړه له تله تاسو ټولو ته د اختر مبارکي وایم. خدای دې وکړي خوشحاله او د سولې او د امن څخه ډک اختر ولرئ. مننه. نو ګورو به چې میلمه کله راوځي. ښه نو خوږو دوستانو والي صاحب هلته د جومات مخکې یو څه بیروبار و، یو څه ګڼه ګوڼه زیاته وه، خلک ډېر نو دلته ورسره ولاړ یو. نو د هر څه نه مخکې والي صاحب ورسره اختر دې مبارک شه. خدای دې وکړي عبادتونه دې په الله تعالی په دربار کې قبول شه او تاسو بغل کشی نمیکنیم میوند صاحب؟ والا دل ما همیشه برای مبارکی در بغل کشی. السلام علیکم. روزه نماز قبول. داخل آجا و غازیان. ناگفتن امانیم در زون دروازه که ما قرار بود که والی صاحب از اونجا همراهی بکنیم، متاسفانه خیلی رش بود. والی صاحب هم مسیر چپ کرد، از راه دیگه آمد. خب بالاخره تا یه استقامت صداش کردیم که ما اومدیم میمانت هستیم. جالب است که ما در ابتدا گفته بودم موضوع ایدی هم است. ایدی هم بر ما میته دیگه من والی صاحب. چرا نیدی؟ هم تگه بس. کامرا در خدمتت است. عرض احترام میدم برای کامرای وطندارا داشته باشی. زنده باشیم. حمیدی سعید فطره برای متران عزیز تبریک و تهنیت عرض می‌دارم. خداوند ایده برای کافه ملت مسلمان خیر و برکت و سعادت بگردانه. آمین. والي صاحب طرف زه غواړم یو څه ووایم چې اوله خو زه غواړم یو خپلو هیوادوالو ته زیری ورکړم چې په سوله او په امنیت او په سوکالۍ کې د افغانستان په ګوټ ګوټ کې د کوچني اختر لمونځ ادا شه. دا ډېر یو د خوشحالۍ ځای ده او الله تعالی د نور هم همدغسې امنیت برقراره کړي. نو همسې کرا کرا به ورځو د والي صاحب کور پلو والي صاحب ته پیاده روان یو. نه زیری شته نه به او خاطر باید بریم دیگه. نه کوم زیری شته نه کوم لنګ کروزر شته، بس پیاده روان یو. قدم زده میریم. میره بیا هم سلامونه تاسو ټولو خوږو لیدونکو ته. په دې هیله چې ښه اوسئ، روغ اوسئ، جوړ اوسئ. راغلو د والي صاحب کور ته او والي صاحب کور ته چې راغلو نو جومات نه ماشاءالله نور دوستان نور ملګري هم راغله. بیا هم د زړه له تله تاسو ټولو ته اختر مبارکي وایم. نو والي صاحب تا دې بیا هم اختر مبارک وي. بخیر بزی جزاک الله. مننه. چطور بود والي صاحب رمضان بخیر گذشت؟ بسیار رمضان نیک و بسیار رمضان خوبی بود. خوب بود. ما با یک مشکلی که تونستم آدرس پیدا بکنم بیاییم اینجا، یک نفر ما را خیلی همکاری کرده. واقعا ابوبکر عزیز، ابوبکر صدیق، سخنگوی مقام ولایت پنجشیر، یکی از کسایی که یک دوران خرد بودیم، صنفی بودیم دیگه. کشمکش های طرف و طرف شد دیگه، یا مکتب جدا کرد یا مسیر جدا کرد، دورتر شد. خب میوند جان حالا خب آمدیم همراه مولای صاحب ششتیم. امی موضوع ایدی را خب تو گفتی، من که از تو که در کلانتر هستم گفتی ایدی برات من میتونم سیست ایدی را خواستت میگیریم. موضوع از اینه که مولای صاحب گفتی طرف میشه چرا؟ نه یه گپ دیگه هم هست که وارث جان ما شما نمی خدا در قاط رئیس ها ششتیم و تو از من ایدی میگیری. والی صاحب هست رئیس ها هست دیگه. توکل ما به خدا خیر ایدی را میگیریم و ایدی را باز بسان گپ میزنیم میره در پاکتای سفید با ما تو مونده. کت خیرش. خب جناب مولوی صاحب بر ما خو هر سال ولایت‌های مختلف کشور ایده را به شکل و شیوه خاص خودش هم هر ولایت تجلیل میکنه. میشه بر ما بگوین که شما چه رقم تجلیل میکنین ایده؟ چه رقم میمون نوازی میکنین؟
به شکلی که حالا هست به این شکلی است یا سمت های پنجشیر فرق میکنه باز؟ ما که تقریبا شاید که بالاتر از 30 باشه که در وطن نبودیم. 30 ایده است که واقعا من نهایتا احساس خوشی و خرسندی میکنم که ایده با هموطنا و با همدوالا و با قوم تبارکت در یک جا الحمدلله سپری میکنیم و پیش میبریم. این تشریفاتی که فعلا دست تشریفات فکر میکنم به خاطر شما ساخته. ایدی ما بسیار ایدی ساده است. دیگه همون چیزی که در هماهنگی به اقتصاد و به وضعیت کشور وطنمان است و مو اینمان ما ایده سپری میگیریم. خب یعنی اونجا در سمتای پنجشیر اگر در خانه میمان بیاد شاید هم یک گلاس چای تلخ باشه به این شکلی نیست. نه به این قسم نیست. چای اون چای اون میوه باشه. خب به خاطر ازی گفتم باشه عکس مکس از یال بیرون نشه. خب لالا میوند جان من میخواستم از والی صاحب بگم تو والی صاحب 30 سال که شما از افغانستان بیرون بودین آرزویی کی را داشتین که در عید پیش کی بیاین؟ پشت کی زیاد دق شده بودین؟ ما در عید زیاد وقتی آرزو و امید داشتم که چه وقت در سرزمینمان آرامی بیاید و در سرزمینمان یک وحدت و همبستگی و برادری دیگه وطنی که بدور از جنجال از تشویش و از طرف دیگری در هماهنگی و بستگی به یک نظام اسلامی داشته باشه. الحمدلله همی آرزویی که ما در طول 15 سال الی 20 سال در سر خدمت پرورانیدم امروز الحمدلله و به آرزو ما موفق شدیم رسیدیم و همو آرزویی که ما داشتیم امروز الحمدلله به چشمای خود مشاهده میکنیم که این با شما و با سایر هموطنا در یک جا بالای قابه های پسته و گلاس های چای هستیم. خوش به حالتان مولوی صاحب. حالا موضوع 30 سالی که گفتیم کجا بودیم مولوی صاحب؟ ما البته 30 سال نگفتیم 30 عید گفتیم. 30 عید 15 سال میشه که ما از وطن به دور بودم. یک 2-3 سال در بندخانه بودم. بعد از بندخانه منطقه جلال آباد معمولا در جبهات لوگر جبهات منطقه نورستان و لغمان و پاکستان همین مناطق بود. خب معمولا در 30 عید 15 سال گفتم در جبهات جنگ بوده. بر صورت دی اواخر زیادترن در صفحات مجازی موضوع حمید خراسانی دست به دست میشه. همین قضیه زمین را بر ما نگفتیم مولوی صاحب. حمید خراسانی که یک دوستی ماست، یک همکاری ماست، رفیقی ماست، دیگه یاری یاوری ماست. دیگه ما در رابطه با او چیزی گفتنی ندارم. آدمی نیک است، آدم مبارک است، همکاری ماست. خب منتها زیادتر کسا در ذهنشون سوال میگرده مثلا چرا برکنار شد؟ در امارات یک اصل است، تغییر تبدیل در امارات اصل است. امروز ما والی هستم، اگر فرمان بری ما ثواب بیاد شاید که ما یک جا ولسوال بشم یا در یک شعبه دیگری مرا مامور مقرر بکنن. تغییر تبدیل در امارات اصل است. دیگه در رابطه با تبدیلی حمید خراسانی دیگه از طرف ما که مشکلی نبود. الان مقامات امور لازم دیدنش. خب اگه زنگ بزنه تلفن شوکی میکنی؟ چرا نه خوب است. نو خپل دا یو حدیث شریف هم ده چې په اختر کې باید هیڅ مسلمان د بل مسلمان نه خفه ونه اوسي. مونږ هم خپل غاړې خلاصې نیولې خپلو هیوادوالو ته او خپلو هغه مسافر ورونو ته چې څوک دلته ول اوس خفه دي له موږ نه تللي دي ډېری شته یا موږ له چا نه خفه یو یا څوک موږ له ځان نه خفه کړي دي. خو خیر الله پاک دې ورحمیږي په ټولو باندې. والي صاحب عزیز کدام نام زیاد خوشتان میاد؟ والی صاحب یا مولوی صاحب خوشتان میاد؟ فقط نمود نامی که سالتر باشه مکشم میاد. مرا ملا خوشم میاد. ملا یا مولوی مولانا صاحب. خب باز ما عادت کردیم ولی یک دفعه مولانا صاحب بگیم باز والی صاحب پس خود به خود به. مولانا صاحب عزیز از طفلیتون بگوین
ایدی که میگرفتین پشت از روزا دق شدین، پشت کی زیاد دق شدین؟ نمیاله که ای کاش در پالی ما می بود یا در اتاق می بود که اید مبارکی میکردم کتش یا ایدی میگرفتم از پیش. هستی تو کسی؟ ما پشت کسایی که با ما هم صنف بودن یا در جبهات در سنگر بودن متاسفانه یک بخشی از همین عضوا نیستن. از همشان شهید شدن و یا که فعلا حضور ندارن. باز هم اینمی کسای دیگر نوای مستن، اینمی رئیسای ها، اینمی استازهای مستن، هم سنگرهای مستن دیگه. علاقه من مشتاقم به مجلس از یا به شش برخواست از بودم که نشما مشاهده میگه به امروی از شما یک جای الحمدلله چای میخوریم. امی مولوی صاحب دلیل آرام بودنتان چی است؟ چطور نفهمیدم؟ عاجز هستین. آرام هستین، عاجز هستین، عاجزانه صحبت میکنین. میگن آدمی که زبانی باشه، کم چی میگن دست و پاچه‌ای باشه و کم جایگاه خوبتر میداشته باشه، در این زبانه که خود مولوی صاحب صحبت میکنه عاجزانه، من نمیفهم که چطور کتی رفیقا گزاره کرده یا یک از شما گزاره کرده. نه همون طبیعتی هست. رفیق از بین از اینا کدامشون؟ رفیقی که جانی که جانی میگنش دیگه. مولوی صاحب فضل الرحمن رفیقی بسیار صمیمی است. مصطفی خان بسیار رفیقی صمیمی بود. میگه آدم سنگردار هم سنگریم است. آدم بسیار مبارک است. همین تعداد هستن. سایر برادر مولوی صاحب عبدالله استادم است و رفیقم است. مولوی صاحب گل احمد، مولوی صاحب عبدالحلیم. کل جان نیست شد دیگه. اینم یا کلشون اندوالای جان نیست. یک نفر شما رو بسیار نزدیکتر می باشه که کتش زیاد قصه و خندید میاد یعنی. حالا گفتم مگه باشه ما برایم که تو قصه بیا قصه متفاوت. خب ناگفتن ما در روزای عید معمولا به خانه‌ای که ما میریم یک لبخند بسیار خوب طبیعی است که همین وطندارای ما به خاطر عید یا عید مبارکی یک لبخند بسیار خوب داشته باشن، آغوش باز میکنن، عید تبریکی میتن. نه تنها مثلا بعضی جای ولایت‌های دوردست کشور میریم، ما از نوع مهمان نوازی که گفتیم. ما در عید قربان معمولا خانه از رفیقایی که از سمت‌های پنجشیر هستن رفتیم، اونا گوشت پخته میکنن، من فهم بریون میکنن، باز میمون که معمولا برش میمونن به شکلی تشریفاتی. گفتی خودت نیست حاله که ما میبینیم به شکلی تشریفاتی. ما گفتیم شاید از ما باشه اشتیاقش هم اومده بود. یگانه چیزی که زیادتر مرا آزار میده که من موضوع نان میگیرم طرف مسائل میکنم چیزم نمیخوری، زیاد میخوری و لاغر موندی. همون تگه بس این استعداد است چاقی. خودت ماشاءالله استعداد داری دیگه. خب ولی صاحب عزیز، کسایی که مثال در فیسبوکات یا در صفحات مجازی میگن که در پنجشیر ظلم میشه، در پنجشیر جوانات مثال که ورته وایي کنه چې هغه کېږي د والي کېږي ټکول کېږي یا د کورونو نه ویستل کېږي. موږ غواړو خپل والي صاحب نه واورو چې آیا والي صاحب این همه گپا راست است، دروغ است، شایعات است؟ پشت ازی چی میخواین مردم میره، چی رو میخواین ثابت بسازن؟ این که بخیر از هرمون الشمس است. تمام صحبت هایی که در صفحات اجتماعی میشه در فیسبوک ها سرازیر میشه تمامش به مبنای غرض است، تمامش تبلیغات است، هیچ اساسی نداره. کسایی که در پنجشیر مسئولین هستن که نمی بزرگوارا هستن که شما مشاهده میکنید. پنجشیر هیچ گونه الحمدلله ظلم و تعدی و شکنجه وجود نداره. مسئولین پنجشیر، رؤسایش از والیش آغاز تا رئیسایش تا مدیرایش تمامش پنجشیری ها هستن دیگه. قماندان امنیش چیزی که در فیسبوک ها سرازیر می شود تمامش به اساس است، تمامش آیات است، تبلیغات است دیگه. در پنجشیر چنین چیزی رو ما نه مشاهده کردیم و نه شنیدیم نه دیده می شود. بسیار خوب. و پایان که زده والی صاحب اگر دگیرتون به چی جزا بیدید؟
این پایا که ما شما ممکنه نه فعلا سکونت میکنیم همیشه نه برق نداریم. این پایا کسایی هستند که دشمنای افغانستان هستند، دشمنای صلح و ثبات هستند، دشمنای آرامی مردم افغانستان هستند. این کسایی هستند که میخوان برای مردم افغانستان یک تشویش ایجاد بکنن، تشویش خلق بکنن. دیگه گیر محمد بود اون وقت نمراش البته حکومت سابق ما شاید می موضوع زدن پایا، انفجار دادن پایا خیلی زیاد بودیم. یک مماتی داشتیم اون زمان. مماتی سالنگ. دیگه حکومت ما اولین بار است که و هم خودش مشاورش ما گفتم حتما برق معمولا یک 5 دقیقه 10 دقیقه میره، یک وقفه میگیره پس میاد. گفت حتما به این شکل است. وقتی که می پایین کابل سعی کردم کلا تاریک بود، گفتم نه والا کدام گپک است. دیگه پس اون متوجه شدیم که در فیسبوک ها پخش کردن که قضیه از بعض روزنامه. بر صورت موضوع ایدی ما چرا خبر شما باز پشتی دیره گیره باشه. پیش از اون یک سوال دارم مولیس محترم. بلندترین ایدی که دادین چند بود و بلندترین ایدی که گرفتین چند بود؟ در کدام وقت بود؟ ایدی که تالی به هیچ کس ندادیم، شاید که بلندترین ایدی هم گرفته باشیم تا سایه یغان 20 روپه و 30 روپه بوده باشه. و بعض مجاهدینتون ایدی دادین ندادین؟ مثلا در شاید فرصت ازی باشه که بیشتر مجاهدین تو ببینید. بعضیشون ایدی دادیم. بعضیشون دادیم. ما هم کاش که یک لونگی میزدیم. خب یعنی تالی نشده پلیس بتون موضوع 30 روپه و 20 روپه دیگه مالی زد فکر نکنم که قدرم کم بوده. دلار یا افغانی خب این کم در شک بودم. خب ولی سب میخواین مثال برنامه که خلاص شد کجا میخواین برین؟ پیشی که میخواین باید ایدی برین؟ چیزی که آنانه و رواج مردم افغانستان هستیم، دوستا و رفیقا را یک زیارتشان میریم، استازا هستیم، خانواده شهدا را خبرشان میگیریم، مریضا را با پرسانشان میرویم. این چیزی که در افغانستان معمول هستیم. الان ما همراهتان میریم به او خاطر گفتیم بریم همراه شما قدم زده. چرا نه؟ چرا نه؟ خودش هم میمونند ما کس میمون میشیم. صحیح است. شکل خوب میشه. خب از بینندای عزیز، مولوی صاحب کنار شخصیت ها میگن نشسته. من این فهم که وقت مولوی صاحب ما گرفتیم، ما باور داریم این مولوی صاحب ها و کسایی که همینجا هستن میمانایشان یام دیگه آمده و این که کم قصه کنن کتش. بسیار معذرت ما قصه شما را خراب کردیم. باز میریم همراه مولوی صاحب. گفتن خانه کدام دوستشون میرم. میمان میخواین نمیخواین خودم؟ چرا نه؟ میریم. بیننده باشیم میریم پس همون طرف همراه خود مولوی صاحب گفتن به عیادت مریض هم میره. ان شاءالله تا پایان ما باور دارم که حرفای بسیار داریم که از همراه مولوی صاحب داشته باشیم. چطور لالا میبند؟ بالکل وقت ایام شریف بیادرات خوب هستین؟ بخیر؟ خیر؟ ایام شریف عیدتان مبارک. طاعات عباداتتان قبول. دوستای عزیز، صدیقی صاحب بیشتر براتون ورز جان گفت که والی صاحب ویانده و همدار از نزدیک کسی هم داده در سرد مرگوری. دیگه ما خواستیم یار گوشه کنیم. درباره چی میخواستیم بپرسیم؟ نه خودت بگو بهتره. صادق خونال خوری صاحب نیست. ایدی گرفتی؟ والا تا هنوز که نگرفتیم ولی امیدوار هستیم که یعنی مطمئن هستیم؟ ایدی رخ میتم بس خوب نمیشه. و تو که از خیر دست حف هستیم اینم تو شما هم نگرفته؟ دمی سفرستان منتظر هستین که بگیریم؟ نه خوب حق ماست دیگه. دیگه مکلان ماست. دیگه دوستای عزیز کوشش میکنیم که یک چیزی صحیح کنده شود. فکر نکنم این چیزی شود. نفره که در فالی مثال است ای که میگه میگیریم یعنی از کم است. باز دیگه اگر دسته چی میگن شب ولی صاحب کم اگه بخوره زیادتر بر ما بودن. بله واقعا. یک رقم هم ایدی گفتیم از شروع تا وال ایدی گفتیم به خاطر چی ایدی گفتیم؟ ما از وقتی که صاحب وظیفه شدیم بر ما کسی ایدی نداده. کاکای ما که میگم ایدی بده میگه وظیفه دار هستی. و اینمون یگان ایشافیدا و بزرگایی که از کشون نزدیک هستم یکم شوخی دارم کسشون که برشون میگم ایدی بتین میگن حالا دیگه وظیفه دار هستی. خود چند سال است که ایدی نگرفتی؟ من شاید سال اول باشه. هر سال میگیری؟
همیشه نه دایده گرفتن کلان شده. خب دوستای عزیز میریم امروز والی صاحب پیش دوستا و وارث جان نه وقت جان تنگی گرفتم میگه که دیگه با تو جای نیست بیادر خدا نگهدار دبوتر دیگه بیاد خود مولوی صاحب امروز میوانجار میمونیم گپای دیگه هم داره امروز بفرمایید معزوسی بریم دوستان ول ولی صاحب سره په موټر کې ناستي ورزو هغه کوم خپلوانو کړه چې ورزي د اختر مبارکې لپاره دا چې کوم خوشبخته ده چې ولی صاحب خپل روان ده نو حالت به وګورو ولی صاحب خانه کی میریم بخیر خانه یکی از اقرباهای ماست که مامایم هم میشه و مریضم دارن. بسیار خوبه دیگه محمد خب پسر شماست محمد بری پسرم است. چند تا پسر داریم؟ فضل خداوند 6 تا پسر دارم. پسر کوچکی من هست. خب دیگه نازدان است دیگه. ما یک پس کوکری میگفتیم دیگه اصطلاح هم دیگه ای از اون خاطر که ما شما میشید. بله بله. خب محمد جان خوب هستی؟ بله. وای ماشاءالله. عیدت مبارک. عیدت مبارک. محمد جان چند عیدی گرفتی؟ چند عیدی گرفتی؟ یک چی؟ چند رو بدارم برات؟ تو بود چی بود؟ صدی بود، 500 بود، چی بود برات؟ چی بود؟ 500 بود. آفرین گله دایی لگوی در زیبا کت لغت نزلی. خب ولی سمو سرم یک وقت عید گشتک داشتیم روز عیدم بچه ها سنای 17 و 18 یعنی عمرها که باشه باز عید گشتک بود میرفتن طرف خانه دوستا و جای میرفتین شما چرا از این خاطرات یادتان میاد پشت صدق شده چرا نه وقتایی که گردک بود وقتا علاقه من بودم که در روز عید در باغ بالا بریم دیگه در 500 فامیلی سکونت میکردیم دیگه با دوستایمون و صنفیایمون با رفیقایمون دیگه همیش مشتاق ازی بودیم که با امروز ازی ها چکر بگردیم و خانه دوستا برویم دیگه یکان جایی که جای چکری بود مثل شهدا و صالحین و همسالا مجاب چکر میرفتیم پشت کدام بازی ها دق شدین ولی خب مسئولیت خیلی کلا ندارین اون وقت مسئولیت نبود پشت کدام بازی ها خیلی زیاد دق شدین که ای کاش اون وقت باز بیاید والا اگه بوی بعد بازی تقریبا در سن 67 ما به مدرسه رفتیم در فضای مدرسه او قدر بازی ها نداره بسیار کم است دیگه بویم که با علاقه من به یگان بازی میبودیم ما نبودیم علاقه من ورزش هستیم؟ میبینین؟ بله ورزش میبینیم علاقه من ورزش هستیم کدام بازی رو زیاد خوش دارید؟ فوتبال خوش داریم فوتبال کدام پلیر خوشتون میه؟ رونالدو یا میسی یا پیراری لیدو داشت؟ با او این مالایش من نمیفهم مطلق فوتبال خوش میه خب یعنی بازی هم میکنین؟ فوتبال؟ گذشته ها کم بازی کردیم در کدام چیز بودین؟ دفاع بودین؟ یا نمیدی امپایر؟ خب ولی سواله که ما اینجا میریم بعد از او باز از اینجا باز بخیر کجا میریم؟ یک چیز دیگر ما پیش از پی به بیننده بگویم بیننده عزیز ولی صاحب باز کمک ها میکنن همراه دوستا دیگه ما فقط نمیخوایم او را در تصویر خود ولی صاحب گفت که او چیزها را در تصویر نبرن خب بازم از شکل نمونه یک دور یک تصویره که خود میگیریم ولی صاحب اگه اجازه تون باشه صحیح است یکان خانه مستمند بله سایی که فقیر هستن روز عید است بسیار خیر ثواب است بله حد الواسه با امرش شیال هم کاری میکنیم
من نمیفهم که میوان جان داخل چی قصه کرد چی گفت، ولی همه قدر فهمیدم که همین جایی که ما میریم ای به گفته خود مولوی صاحب خانه مامایش است. برای خانه مامان خانه مامایش است. در روزای عید طبعا وقتی که از مسجد میایی اول دست پدر و مادرت میبوسی، بعدش پیش بزرگایی که در چهار اطرافت از پیش از اونا میری عید مبارکی میکنی، عیدی میگیری و هم که بتن یا نتن. جایی که آمدیم از اون یک بغل شدیم گفتن ای ماماش تجار هست. گفت همون تا یک گپ است. پهلوی نشسته. سلام به خودت، عید مبارک، طاعت عبادات، روزه و نمازت قبول. کامرا در خدمتت است. همین میمونایی که اینجا آمدن ما از اونجا کلش جمع کردیم اومدیم دیدیم اینجا اوجا خویدی به ما ندادن. اینجا میتن هنوز مونده که میتن نمیتن والله علم اینجا آمدیم پیش خودت عید مبارک. سرخ اومده دیگه. میگم بزرگا عیدی زیاد میتن. دیگه براتون چاشی آماده میسازیم. اینا دیگه کیک چیزی که رواج عیدی ماست براتون آوردیم. عیدی هم براتون میدیم میگم نیست. خیر ببینید این گپ است. حالا به خود مولوی صاحب عیدی میتن. مولوی صاحب دیگه ببینم. زمانی که مثلا خرد بودین در معمولا گفتم که رسم و رواج است میرن پیش بزرگا عید مبارکی میگیرن بازی عیدی دادی تونس برش؟ والا یادم نیست. این نمیبود و خدمت تمام نمیبود. زیاد پاکستانی جا میبود. بچه او رفتم خواندنی بساعت هم جا میبود. خودت عیدی گرفتی؟ والا فکرم نیست. فکر نکنم گفتم. تو هنوز هیچ نگرفته ای؟ والا تو 100% دیگه نگفتم نمیشه آقا تو فکرم نیست دیگه. عیدی گرفته فراموش شد. نمیفهم دیگه. با نمو خاطر دلت نمیشه که عیدی باز بتی؟ اگر یادت میبود خب میدادی حتما. حالا یادم نیست والا روچو بوی مالی. خب امروز من از خود مولوی صاحب پرسان کنم. عیدی گرفتی تو هنوز؟ چرا نه؟ از مامای من با یادم نیست دیگه. از ماما از اینکه بزرگتر از او عیدی گرفتیم یادم است. گرفتی؟ این تو روز شده باشه که در آخر عید خلاص شده باشه بازم و نقدای عیدی را حساب کرده باشی که چقدر شده؟ نه نشده؟ چون دو وقتی که ما دیگه زمانی بود که برای ما عیدی بتین یا ما عیدی بگیریم تقریبا این عنعنه و این رواج در افغانستان بسیار کم بود. دوران انقلاب روسا بوده. بازم یکان وقت یکان کسی لطف میکرد. خیزمو زمان همین صمیمیت ها همین رفت و آمدایی که خانه در روزهای عید خانه یکی دیگه میریم تا امروز هستن. این از دیر زمانی است. طبعا ما زمان خرد بودیم به یاد دارم وقتی که عیدی میرفتیم جای بر ما چهارمغز میدادن. بخصوص هم سمت نجراب خرد بودیم چهارمغز میدادن بر ما. سمت پنجشیر دیگه طبعا به خردها دیگه حتما از این تلخانش زیاد نام داره فکر نکنم که به عیدی بتین خواهد شاید اگر چیزای خاص دیگه داشته باشن به عیدی. اما تا یک گپ هست نه؟ چیزی که رواج باشه میتن باشه. چیزی که رواج باشه. اما در کابل بعضی ولایت‌های بزرگتر معمولا همین نزدیکای عید که میشه امو خانواده یا سیمیان یا از پاپرکا را بریان میکنن یا بعضی چیزای دیگه دارن که عموما در گوشگک میباشن اومدن به عیدی بعدشون بتیدم باز خلطکا در پیششون هستن میگیرن عید مبارک خاله جان و کاکا جان و ماما جان میرن همون تا گپ هست. خب حرفا خو زیادتر هست. خودت از دورانای عیدای گذشته یک قصه کو بر ما؟ بله عیدای گذشته وطن‌ها که ما بودیم او وقتا زیاد محبت بود. مردم زیاد خانه به خانه میرفتن. در اونجا دیگه شیر برنج این چیزا نبود وای. شیر برنج جور میکردن به مردم میادن. آره دیگه ما بازاری شیم رقمی گپاس. کدام خاطره از اون دوران‌ها یادت هست؟ والا خاطره یادم است کم دیگه وقت زیاد. ام یک دونه شگه بگویی؟ خاطره همیشه که زیاد در خانه میرفتیم ما زیاد میگشتیم. در خانه پیشا قیم. قصانی امروز وری نباشه پلاستیک خود دست نمیگیره. نه پلاستیک نه. خب به خاطر از اینکه می بیشترم گفتم که کسایی که در این عصر هستن معمولا تفلک‌ها یا پلاستیک در پیشان است. خب شاید بعضی خانواده فرق میکنه. دیگه خودت هیچ خاطری نداری؟ ولی اون یادمون نیست که در وقت ما بسیار تقریبا 20-30 سال شده کابل اینجا هستیم. سابقه هم فکرم است که در عیدای سابقه زیاد صمیمیت بود. مردم زیاد در خانه خویشاوندها زیاد میگشتن زیاد میرفتن. همین نانای وطنی بود این چیزا نبود. ولی در کابل اومدیم رقم گپ برام عصری تر شدن رفت. نه البته. خب این خود روز عید در هر خانه‌ای که در کابل هست بری
به این شکل دسترخوان هست، اویی که ندارم همین شکل دسترخوان است، اویی که دارم به همین شکل دسترخوان است، منظم، به خاطر از اینکه همو از میهمان درست پذیرایی بکنن. اما تو اگه بس بله. خودتانم ماشاءالله گفتین که خاص به خاطر شما رو تو مجهز آماده کرده بودین، دیگه اگه نمی‌کردین. نه، از ما که تو پروگرام هم بسیار ساده است، باز ما نوست دوران مهاجرت و دوران مسافرت ما نو برگشتیم. تشریفاتی که در خانه بود به خاطر شما بوده. خب اینا مثلا عید خب 3 روز، در این 3 روز به این شکلی که آمدیم چند خانه را خود گشتیم؟ که ببینیم خانه را بگردیم چیزی خانه این بخشی از خانه شهداست، خانه از بار خبر بگیریم، از استاد هستن زیاد استادای من می کابل هستن، خانه از بار از اقارباست، از دوستا و رفقاست. ایران گلایه هم می باشه دیگه خیر طبیعی دیگه بگه هست دیگه گلایه که نمیشه. باز نمیگی برشون خیر گلایه تا بعدی دیگه شما به این خیمیمون رو مشوین چرا نمیگم برشون ناگفتن همونم مولایی صاحب و همون شکل مامایش هم گفت که از همون دورانهای وقت همین خاطره بوده که معمولا خانه می رفتیم. عید در خیلی خورد بودم اما کم به یادم میاد در زمستان بود دیگه. در زمستان در عید گشت نکن نخواد شوه به می شکل است. میشه مردم در سابقه وطن ها زیاد صمیمیت داشت. حالا او صمیمیت ها نیست یا نه؟ والا فکر کنم تو او اندازه نیست. خب مولوی صاحب امی بعض اصطلاحات در ولایت های مختلف مثلا امی معمولا یکی دیگر یک صدا میکنن دارن. شما ماما را چی میگین؟ ما در منطقه چیزی که یا به شکل ما میگیم ماما به شکل گذشته ماما را تقایی میگفتیم، تقایی میگیم و فعلا نمو تقایی ما تبدیل به ماما شده، ولی اکثر مردم دیگه کسای نسل بعدی ماما خطاب میگیدن. در گذشته ها تقایی میگفتن. تقایی میگفتن حالا نمیگن کسی؟ نه. خب من بیشتر از زمستان یاد کردم. چند زمستان عید بوده اتان به یادت باشه؟ شاید بسیار زمستان ها 5-6 زمستان به یادم میاد که عید بوده. 5-6 زمستان به این شکل که مسجد این تا دو دروازه پر می بود، اگه در مسجد می رفتن تو شاید گنجایش نمی بود که داخل می رفتن یا طبیعی دیگه چپرکا بود. وطنهای ما هوا سرد است. در ایدا که بود معمولا در خانه ها و دیگه در مساجد می بود. بسیار زیاد تشکر از همیتان. البته ما و مولوی صاحب بسیار زیاد تشکر. البته ما و مولوی صاحب همچنان با لهجه خود مردم پنشیر ما تقوی مولوی صاحب که همراه ما هست میریم یک جای، البته از کسایی که نیازمند هست که مولوی صاحب معمولا همون کمک های خود داره، همراهی وطن داره، میریم اونجا که مقدار کمک خود داشته باشه ایدی برشون بده. خوب بده خوب پس شما بیننده باشین. بیا هم د لوی څښتن تعالی په نامه تاسو ټولو قدرمنو لیدونکو ته سلامونه. خدای دې وکړي ښه اوسئ او د اختر لومړۍ ورځ مو په خیر سره تېره کړې وي. والي صاحب را سره د ترڅنګ او مخکې مو هم ویلې چې ورځو دوستانو کره او د دوستانو کره ترڅنګ داسې یو څوک دی چې دې وخت کې لاسنیوي ته اړتیا لري او والي صاحب هم نه غوښتل چې د کامرې تر مخې د دوی سره څه مرسته کومک څه وکړي. مالې نه مشکل نه لري، بس الله پوهېږي موږ خپله راغلو دلته ترڅنګ یو نو والي صاحب را سره وي. والي صاحب محترم دا لږ څوک ده؟ طیب جان است، فرزند شهید مولوی صاحب عبدالحی از ولایت پنجشیر بود، مسئول مجاهدین بود در ولایت کاپیسا شهید شد. این پسر کلانشان است؟ این پسر چوچیش است. چوچیش است. خب طیب جان عیدت مبارک. نباشه بخیر باشی. خب چند سال هستی طیب جان؟ 12. ماشاءالله. شوخی موخی میکنی یا نه؟ نه. نمیکنی؟
برای طفلا که صحبت میکنیم و یک میمان که می باز خود خیلی عاجز میگیره، میگه چقدر خوب شریف بچه است. باز یک 5 دقیقه که کم مزاقت کتش فری شده دیگه و جالت دیگه. تو جان خوب رقم نیستی نه؟ نه. از این تفنگ چگه کاخو نخریدی؟ نه. ولی نگوی اصلی شدار پلاستیکی چی کنم. خب وارز جان البته نگفتن امارو حالا خدای عید می شب عید که مثلا صبحش عید می باشه این پتاقی زیادتر بود. زیادتر کس ها همین تفلک ها باز طرف روز تفنگچک های پلاستیکی دارن دیگه. هم خوب رسمی از اینا زدنکشان صبح است، شب و قدر نمی باشن. طیب جان عاجز معلوم میشه، عاجز خو نخواد باشه. نمو تگه بس نی طیب جان؟ نه. عاجز خو نیستی؟ نه عاجز نیست. مکتب خو میخوانی؟ صنف چند هستی؟ 4. صنف 4. ماشاءالله. چند سال هستی؟ 12. 12 ساله. یعنی نه بخیر دیگه چند وقت بعد صنف هم بالاتر میره دیگه، سیاست هم بالا شده میره. همون تگه پس رفیق داری ده اینجا یا نه؟ دارم. او هم مثل تو را عاجز هستن؟ نه. خیلی تو را زیاد آزار میتن. همون تگه پس آدم عاجز باید آزار بتن نه؟ نمیتنه تو آزار؟ میتن. اینه مفهوم میره بودن که آزارش میتن. خب والی صاحب هم هست. البته ما در یک از خانه های آمدیم که قبلا اینا مجاهد بودن و خواستیم بیم خانه اینا همراه خود والی صاحب. خواسته یک تحفه بسیار خوبی برشان داشته باشه که پیسی پتاقیت برآمده چی؟ تبریکت باشه. با ما یک روپیه دی نمیته خودت ماجرا دول ایدی گرفتی که نگو. خیر میره تا دکان میبرم شما بیشتر. نه سخت شک دارم. با اشتکا که پیسه میته باز کلالا میگه بیا که تر دکان برو دکاندار پیسه را لازل از پیشت. اینا لگه والی صاحب اجازه بده که ببریکش که تا دکان مثلا لو مشکل نیست. فکر نکنم که والی صاحب اجازه بده. چطور والی صاحب؟ خب بری. حالا بگو. من دکان نیست خودشون. خب نیست علاقه من بگوی. صدای چی میگن شما آیسکریم اگه در بیرون بشنونم اشپلاقکای شده دیگه فکر نکنم که تفلکا رو در خانه گیر بکنیم. آیه گپ خب بله. پلیس بسیار زیاد تشکر از اینکه وقت دادین با ما و از دوستای اید کشتک کردیم. دیگه بسیار زیاد تشکر. واقعا یک اید خیلی خوبی بود و گشتیم دوستا رو دیدیم معرفی شدیم. خوش هستیم که شما رو شخصیت ها با خود داریم. ډیر زیات مننه کور مودن او والی صاحب کدام پیامی و هموطنان تگداری کامرای آریانا در خدمت شماست. شما هم تشکر میکنم. زنده باشی. خدا نجرتون بده تکلیف کشیدین. بخیر خدا بر شما اجر بده. پیام برای هموطنانی است که هموطنان تلاش بکنن، کوشش بکنن به سرزمینشان نگاه آرامی بیاید و سرزمینشان وحدت و همبستگی و اتحاد اتفاق تمام اقوام افغانستان حفظ بکنن. سرزمینشان طور یک فضای پیش بیاید که بدون کدام تشویش، بدون جنجال، بدون مشکلات مردم افغانستان زندگی خود سپری بکنن و برای اشخاص و افرادی که در ماورای افغانستان از مرزهای افغانستان به بیرون هستند میخواهند این سرزمین جار جنجال حرج و مرج ایجاد بکنه. باورد که اشخاص و افراد مغرض هستند و در چنگال استخبارات اجنبی هستند برای از اجازه ندهند که دیگه در وطنشان حرج و مرج و جار جنجال به وجود بیاید یا دیگه سبب اخلال امنیت افغانستان میشه. حرفای مولی صاحب واقعا هم امی مدتی که همراهش بودیم در این مدت بسیار حرفای رد و بدل شد. یک چیز درک کردم که مولی صاحب آرام هست. آرام بودنش یک طرف، ما در بیرون مجاهدینش کسایی که کتش هستن اونا را گیر کردیم. پس از مولی صاحب دیگه معذرت که حالا بازم میرم میگیم. گفتن مولی صاحب ما کتش مذاق میگیریم که از شما مذاقش نمیه.
اما تو یک گپ هست منتها به ما گفتن که ما مذاق میکنه که شما دیگه مذاقش نمیه. ما دیگه کم کم بیگانه هستیم خب به خاطر مذاقشون نمیه. تشکر از همیتون که بیننده برنامه ما بودین و میوان جان بسیار زیاد تشکر از خود میوان جان. امی 3-4 خانه را که گشتیم ماشاءالله یه جای بود که کم ماندگی بود خورده روان بود دیگه میال دم کرده حالا اگه گپ بزنه چشم بخیر کن. تشکر از همیتون دیگه اکی بیننده برنامه ما بودین. تشکر خود مولوی صاحب و از همه شخصیت هایی که همراه مولوی صاحب همراه ما یک جای بودن آمدن در اینجا. از همیتون تشکر دیگه. تک و تکتون به الله پاک و بی‌نیاز میسپارم. خوش آرام باشین. الله حافظتان. الله مبارک. همین برنامه افغان بیسیم، سریعترین و بزرگترین شبکه 4G در افغانستان.